سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پویتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب فارسی هستید. این پست رو اصلا از دست ندید. غزل 34 از دیوان حافظ. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به غزل 34 از دیوان حافظ. اگر تحلیل و تفسیر 33 غزل قبل رو از دست دادید و تماشا نفرمودید، لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم حضورتون میکنم، اما این یه دونه رو اصلا از دست ندید، چون میتونم بگم با اکثر قریب به اتفاق غزل‌های دیوان حافظ یک تفاوتی داره. دیگه اگر با پلیلیست حافظ ما آشنا بوده باشید، از ابتدا تماشا کرده باشید، میدونید که حافظ سلطان بلا منازع ایهامگویی است. غزل‌هایی داره دو پهلو، سه پهلو، چند پهلو و خب در این غزل رو دست همه اونها زده، از این جهت که تا امروز غزل‌هایی رو از حافظ خونده بودیم، عاشقانه بود عارفانه هم میشد برداشت کرد، عارفانه بود عاشقانه هم میشد برداشت کرد، یا نه هر دو اینها رو میشد برداشت کرد، بهش برداشت سیاسی هم میتونستیم اضافه بکنیم. اما این غزل یه چیز ویژه داره. این غزل یک نامه‌نگاری محرمانه است. برخی از مورخان معتقد هستند این غزل زمانی سروده شده که شاه شجاع به سفری رفته و خب دلش برای حافظ هم تنگ بوده، ترجیح میداده حافظ هم که خوشمشرب بوده باهاش همراهی بکنه، نامه‌ای برای او مینویسه و او رو دعوت میکنه که او هم به این سفر بیاد و خب حافظ هم چون اهل سفر نبوده و خب عرض کردم بارها فقط یک بار از شیراز خارج شده و اون یک بار هم به میل خودش نبوده، تبعید شده بوده به یزد، کل عمر رو در شیراز سپری میکرد، نمیتونسته بیاد و عذرخواهی میکنه. اما این دیدگاه فقط دیدگاه مورخینه. اگر کمی در شعر عمیق بشن میفهمن دقیقاً برعکس اینه. کسی حافظ رو به جای دعوت نمیکنه. این حافظه که داره شاه شجاع رو دعوت میکنه به شهر شیراز، به شکل محرمانه اطلاعاتی از وضعیت شهر شیراز برای شاه شجاع میفرسته و میگه اگر منتظر حمله و ورودی الان وقتشه. بنابراین اگر با استناد به واژه‌ها و ترکیب‌هایی که در این غزل استفاده شده، به عنوان مثال مهمترین واژه شهسوار هست. شهسوار در کل دیوان حافظ برای یک شخص کنار گذاشته شده. انگار که حافظ می‌خواسته به ما کد بده که من هر موقع لفظ شهسوار را آوردم بدونید مخاطب من شاه شجاع هست. برای کسی دیگری از این واژه استفاده نکرده. اگر بپذیریم در حقیقت این ترکیبات و این واژه ها رو و قانع بشیم که این غزل برای شاه شجاع سروده شده، احتمال قطع به یقین در زمانی سروده شده که شاه شجاع بیرون دروازه های شیراز منتظر حمله به شیراز و بازپسگیری شیراز از اشغال برادرش هست، یعنی محمود شاه. و برای اینکه بهتر تبیین بکنم خدمت شما این موضوع رو، که بهتر درک بکنید شرایط حافظ، شهر شیراز و شاه شجاع رو در حین سرودن این غزل، باید بریم بپردازیم اندکی در حد 1-2 دقیقه به تاریخ شیراز. اگر خاطرتون باشه حاکمی داشت شیراز به نام امیر مبارزالدین که بسیار صفاک و خونریز بود، اتفاقا اهل شریعت بود، شریعت مدارانه جلو میرفت و افرادی مثل حافظ که دگراندیش و نواندیش بودن در حال کشیدن عذاب علیمی بودن حین فرمان روایی امیر مبارزالدین. همه طاقتشون تاق شده بود، صبرشون به انتها رسیده بود، چون واقعا آزار میداد، بسیار خفقان بر جامعه حکم فرما شده بود. و خب شاه شجاع پسر امیر مبارزالدین قصد میکنه که علیه پدرش کودتا بکنه و خب این کار رو هم میکنه. در این کودتا برادر شاه شجاع یعنی شاه محمود هم باهاش همکاری میکنه. بنابراین پس از اینکه این کودتا موفق میشه و خب امیر مبارزالدین یعنی پدرشون رو محبوس میکنن و اتفاقاتی که قبلا بهش پرداختیم بعدن هم بسیار مفصل بهش خواهیم پرداخت، شاه شجاع به تخت پدر میشینه و مزد این همکاری برادرش یعنی محمود شاه رو هم بهش میده. او رو حاکم ابرقو و اصفهان میکنه. تا ابرکوه هم نوشته شده، حالا خیلی تفاوتی نمیکنه. برادر شاه محمود رو حاکم اصفهان و ابرکوه میکنه یا ابرقو و خودش میشینه بر تخت سلطنت در شیراز. البته باید ذکر بکنیم من دارم راجع به روزگارانی صحبت میکنم که ایران تقریبا قطعه حکمرانی میشد، یعنی شهرهای بزرگی مثل یزد، کرمان، تبریز، شیراز، خراسان، اصفهان، هر کدومشون خودشون خودمختار برای خودشون حاکمی داشتن، هر از چندگاهی به جون همدیگه هم میافتادن و خب این به جون هم افتادن و قدرت طلبی
کمی روزگار رو بر مردم دشوار کرده بود و سختی بر مردم تحمیل میکرد. عذرخواهی میکنم اگه سر و صدا از بیرون میاد، من نصف شب اگه فیلم برداری بکنم زلزله میاد، در طول روز هم همه تصمیم به ساخت و ساز میگیرن. متاسفانه شرمندم اگه صدای از بیرون میشنوید. شاه محمود پس از مدتی که بر ابرقو و اصفهان حکمرانی میکنه، یا توجهش جلب میشه سمت شیراز که شاه شجاع خیلی با حشمت و جلال بر تخت پادشاهی شیراز تکیه زده و خب شیراز شهر مهمی بود، یعنی همه رشک میبردن به شیراز، با انگشت شیراز رو نشون میدادن. به این نتیجه میرسه که من برم شیراز رو تصرف بکنم، از چنگ برادرم شاه شجاع در بیارم و بنابراین به کمک حاکم آذربایجان میاد و شیراز رو محاصره میکنه و بدون اینکه ورود بکنه به جنگ به برادر شاه شجاع پیشنهاد میده که از شیراز برو بیرون، برو ابرقو، همون جایی که من بودم. و شاه شجاع هم برخلاف میل باطنیش یه لحظه جا میخوره، اصلا در جریان نبود که همچین اتفاقی افتاده، شهر رو محاصره کرده بودن. این پیشنهاد رو میپذیره و موقتا از شیراز خارج میشه، میره ابرقو. شاه محمود هم که خب وارد شیراز میشه و حدود 3 سال هم به همین واسطه بر شیراز حکمرانی میکنه تا اینکه میرسیم به سال 767 هجری. شاه منصور که پادشاه یزده در این لحظه به کمک شاه شجاعی میاد که به اجبار از شیراز رفته بیرون و در ابرقو ساکنه. بهش امیدواری میده که من بهت کمک میکنم، با هم همدست میشیم، برگرد شیراز رو از برادرت پس بگی، شیراز متعلق به تو بود، تخت سلطنت رو اونجا بنا کرده بودی. بنابراین شاه شجاع هم که منتظر فرصت بود برای این اتفاق، فرصت رو غنیمت میشمره، مقدمات حمله به شیراز رو میسنجه و حمله رو تحریزی میکنه، عزمش رو جذب میکنه، رو به سمت شیراز میکنه و اتفاقا در همون سال یورش میبره و شیراز رو مجددا فتح میکنه. برادر شاه محمود در میره به اصفهان پناهنده میشه و خب قصه الهازا تا آخر دیگه نمیپردازم، حوصلتون رو سر نبرم. با علم به این موضوعات شما بهتر میفهمید که حافظ داره در این غزل محرمانه چی میگه. به نظر میرسه شاه شجاع قبل از یورش به شیراز، وقتی در دروازه های شیراز منتظر یورش به شهر بوده، از یار قدیمی و رفیق شفیق خودش که بهش اعتماد و ایمان داشته، یعنی حافظ که در مجالس در رأس مجلس او رو میشوند و باش عیش و نوش میکرد، از حافظ وضعیت شهر حافظ رو استعلام میکنه و حافظ در پاسخ این استعلام این غزل روحیه بخش و امیدآفرین رو براش نوشته، سروده و به صورت پنهانی براش ارسال کرده. حافظ بهش اطمینان خاطر داده که اینجا همه هوادار و هواخواه تو هستن، اتفاقا مشتاقانه منتظر این هستن که تو وارد شهر بشی، این شهر قبل از این از آن تو بوده و خونه تو بوده، پس کرم بنما و فرود بیا در این شهر که فرصت اتفاقا الان بسیار مناسبه. از کجا میگم این غزل محرمانه است؟ از این که اگر این حدس و گمان ما کم کم دیگه برای من به یقین تبدیل شده، به یقین تبدیل بشه، حافظ اینجا اسمی از شاه شجاع نمیاره، با رمز و گوشه و کنایه حرف میزنه که اگر شاه شجاع حمله‌ای کرد و نتونست شیراز رو مجددا پس بگیره از برادرش، غزله مایه دردسر نشه برای حافظ و خب از سوی شاه محمود درگیر غضب و عذاب و عقاب نشه. بریم بپردازیم به غزل، قرار بسیار لذت ببرید. حافظ در غزل 34 از دیوان میگه رواق منظر چشم من آشیانه توست، رواق منظر چشم من آشیانه توست، کرم نما و فرودا که خانه خانه توست. به لطف خال و خط از عارفان ربودی دل، لطیفه های عجب زیر دام و دانه توست. دلت به وصل گل ای بلبل صبا خوش باد، که در چمن همه گلبانگ عاشقانه توست. علاج ضعف دل ما به لب حوالت کن، علاج ضعف دل ما به لب حوالت کن، که این مفرح یاقوت در خزانه توست. به تن مقصرم از دولت ملازمتت، ولی خلاصه جان خاک آستانه توست. من آن نیم که دهم نقد دل به هر شوخی، در خزانه به مهر تو و نشانه توست. تو خود چه لعبتی ای شه سوار شیرین کار، که توسنی چو فلک
رام تازیانه توست. چه جای من که بلغزد سپهر شعبده باز، از این حیل که در انبانه بهانه توست. سرود مجلست اکنون فلک به رقص آرد، که شعر حافظ شیرین سخن ترانه توست. بریم برگردیم تحلیلش میکنیم. اسپانسر این پست شرکت فیوتکه. این شرکت در سال 1988 توسط آقای جواد مخبری در کالیفرنیای جنوبی تأسیس شد که عرصه فعالیت گسترده‌ای داره. از تولید سنسور، لود سل، ابزارهای اندازه‌گیری دقیق، مکانیزم‌های رباتیک گرفته تا مشارکت در پروژه‌های پرپیچ و خم مهندسی پزشکی. از مهمترین پروژه‌های ناسا که فیوتک در اون نقش تعیین کننده‌ای داشته، میتونم مریخ نورد کیوریوسیتی و یا حتی شاتل فضایی دیسکاوری رو بهتون معرفی کنم که این فعالیت‌ها به ما نوید درک بهتر از جهان هستی رو میده. برای آشنایی بیشتر با فیوتک میتونید به وبسایت یا لینکدین فیوتک که لینکش رو در دسکریپشن گذاشتم مراجعه کنید. خب بریم بپردازیم به تحلیل این ابیات جذاب بدون فوت وقت با در نظر گرفتن پیش زمینه‌ای که عرض کردم. در بیت اول حافظ میگه رواق منظر چشم من آشیانه توست، کرم نما و فرودا که خانه خانه توست. رواق یعنی ایوان، سقفی که در مقدم خانه اول خونه ساخته میشه، پیشگاه خونه، سایبان خونه. هنوز هم در عمارت‌ها این رو میبینید، یعنی قبل از اینکه به درب ورودی منزل برسید یه سقفی ساخته شده جلوتر که بهش میگن رواق، راه رو مدخل سقف دار. منظر یعنی نظرگاه، دیدگاه، پوینت آف ویو. عملا چشم انداز، جایی که آدم چشمشو باز میکنه و تماشا میکنه. معنی بیت میگه نظرگاه چشمان من قرارگاه و آشیانه توه. یعنی زاویه دید من هر جایی که میبینم، چشمو باز میکنم میبینم، اینجا خونه توه، آشیانه توه، همیشه پیش چشممی. و خب بزرگواری کن، قدمهای مبارکت بر چشمان من، قدم بر چشم من بذار و فرود بیا در شهر شیراز، اینجا خانه توست. میدان دید و افق برای چی میگم که غزل رمز نگاری شده است؟ میدان دید و افق نگاه حافظ، منظر نگاه حافظ به کجاست؟ حافظ چشمشو کجا باز میکنه از صبح تا شب؟ در اون شهری که اصولا ازش بیرونم نمیرفت، یعنی شیراز. بنابراین اگه میگه رواق منظر چشم من آشیانه توست، یعنی من چشمو که باز میکنم این شهر زیبای شیراز رو میبینم و شهر زیبای شیراز آشیانه توست. هم از مخاطبش، از شاه شجاع تقاضا میکنه که قدم بر چشمان حافظ بگذاره و شهر شیراز رو مد نظر قرار داده و به کنایه و رمز بهش میرسونه که اوضاع بر وفق مراده، فرصت خوبیه، این خونه که متعلق به تو هست، الان وقتشه که قدم در شهر شیراز بذاری. و اما کج سلیقگی که اخیراً این به ظاهر ادیبان نوین دارن انجام میدن، من نمیدونم، شهرت حافظ فکر میکنم خیلی لذت بخش و جهان شمول، همه دوست دارن خودشونو بچسبونن به حافظ، بنابراین میان و تصحیح‌های متفاوت از دیوان حافظ میدن و برای اینکه به نحوی نام خودشون رو هم بگنجونن و بچسبونن به حافظ، برخی کلمات رو عوض میکنن، میگن به نظر این صحیح‌تر میاد، در صورتی که اینا تصور میکنن که تسلطشون بر اسب چموش غزل فارسی بیشتر از حافظه، که این شوخی مضحکه. یعنی اصلا دایره لغات حافظ اونقدر گسترده است که این عزیزان تازه وارد به گرد پای حافظ هم نخواهند رسید. حالا چه کردن؟ اومدن در نسخه های جدید، در برخی از نسخه های جدید که احتمال داره در منزل داشته باشید، کلمه آشیانه رو برداشتن، جاش آستانه گذاشتن و روشه حساب و منطقی این کارو کردن. گفتن آستانه با خانه و ورودی خانه و رواق و منظر از لحاظ معماری و ساختمانسازی خویشاوندی معنایی بیشتری داره و مناسبتر از آشیانه است اگر آستانه بذاریم. و خب این کج سلیقگی ها امانتداری رو عملا در تصحیح از دیوان حافظ کنار میزنه و خب هر کی به سلیقه خودش میاد یه اقدامی میکنه و واژه جایگزین میکنه که خب من پاسخ میدم خدمتشون. الان اول اینکه حافظ معمار غزل پارسی است، نه بنای ساختمون که شما دنبال ارتباط معنایی این کلمات در چینش و معماری ساختمون میگردید. دوم،
اینکه تمام نسخ قدیمی معتبر و خطی رو که شما بررسی میکنید، حالا شاید چند نسخه رو توی کانال تلگراممون براتون گذاشتم که ببینید این موضوع رو، در همش بلا استثناء آشیانه ثبت شده. و سوم، مهمترین نکته، اینکه حافظ بارها و بارها و بارها از کلمه آستانه در غزلیاتش استفاده کرده. بنابراین وقتی داشته این غزل رو میسروده میدونسته که واژه‌ای به نام آستانه میتونه در قافیه استفاده بکنه، ولی تعمدن آشیانه استفاده کرده. من چند نمونه برای شما عرض میکنم. در غزل میگه جز آستان تو هم در جهان پناهی نیست، سر مرا به جز این در حوالگاهی نیست، عدو چو تیغ کشد من سپر بیندازم، که تیغ ما به جز از ناله و آهی نیست. در غزل دیگری اگر روم ز پیش فتنه ها برانگیزد، ور از طلب بنشینم که کینه برخیزد، فراز و شیب بیابان عشق دام بلاست، کجاست شیردلی که از بلا نپرهیزد، بر آستانه تسلیم سر بنه حافظ، که گر ستیزه کنی روزگار بستیزد. بنابراین حافظ میدونه کلمه آستانه هم هست که میتونه در این قافیه قرارش بده. اتفاقا جلوتر در همین غزل هم از آستانه استفاده کرده که بهش میرسیم. حافظ علاوه بر در نظر گرفتن ارتباط معنایی کلمات، معیارهای اتفاقا ظریف و تیزبینانه دیگری داره که برخی از این عزیزان اصلا به مغزشون خطور نمیکنه. حافظ موسیقی و تصویر شعر براش مهمه، برای شما داره تصویر سازی میکنه، واجارایی مهمه، تولید موسیقی براش مهمه. یکی از دلایلی که به حافظ لقب حافظ دادن، برخی معتقدن که او حافظ قرآن بوده و همین دلیل به او حافظ میگن. برخی معتقد هستن بسیاری از موسیقیدانان لقب حافظ داشتن. و خب شما وزن دیوان حافظ رو که میبینید، وزن غزلیات رو، متوجه میشید که او بسیار بر موسیقی هم مسلط بوده. بنابراین براش مهمه که ذهن مخاطب رو ببره به حال و هوای موضوعی که داره مطرح میکنه. و خب حقیقتا این هنری است که در انحصار حافظ در ادب پارسی، این تصویر پردازی و وزین بیان کردن این ابیات، این موسیقی وار بودن ابیات. البته در این زمینه مولانا هم حقیقتا در دیوان شمس ابیاتش خیلی شورانگیزه، اما در زمینه تصویر پردازی واقعا کسی به گرد پای حافظ نمیرسه. شما اگر آشیان قرار بدید در مصرع اول، تکرار واژه شین ش و در مصرع دوم تکرار واژه خ، این موجی از شادی و شوخ و شنگی و شعف رو به شما منتقل میکنه و تصویر شفاف فرود آمدن یک پرنده و طایر بلند پرواز رو بر آشیانش برای شما ترسیم میکنه. رواق منظر چشم من آشیانه توست، کرم نما و فرودا که خانه خانه توست. هم شوخ و شنگی در این ابیات میبینید و هم فرود یک طایر رو، فرود یک پرنده رو بر آشیانش برای شما تصویر میکنه. جای دیگه ای هم در اون غزل معروف استفاده کرده از این در حقیقت مضمون. ای هدهد صبا به صبا میفرستمت، بنگر که از کجا به کجا میفرستمت. حیف از طایری چو تو در خاکدان غم، زینجا به آشیان وفا میفرستمت. در بیت دوم ادامه میده و به محبوبیت شاه شجاع بین عموم مردم و علل خصوص خواص مردم اشاره میکنه. میگه به لطف خال و خط از عارفان ربودی دل، لطیفه های عجب زیر دام و دانه توست. به لطف خال و خط یعنی به مدد و به کمک خال و خط یعنی زیبایی. خط این موهای لطیفی هست که دور صورت هست، در بناگوش هست. اینا باعث میشه مویی که به اسم خط بیانش میکنن در ادب پارسی، باعث میشه صورت از سر کشیده شه بیرون، یعنی جمال و زیبایی رو به صورت برمیگردونه وقتی مو اطراف صورت هست. اگرم دقت بکنید پادشاهان، عرفا، شاعران معمولا در گذشته موهاشون بلند بود. عارفان اینجا اون عرفان دیگه مد نظر نیست، من بارها راجع بهش صحبت کردم، یعنی دانایان، یعنی آگاه دلان، صاحب نظران. عارف در نگاه حافظ در حقیقت کسیه که خدا رو چون مستحق پرستشه میپرسته، نه به طمع بهشت یا ترس از جهنم. لطیفه هم یعنی سنجیده و دقیق، ظریف، نرم.
دلپسند و دام و دانه هم که همون خط و خال دوباره دیگه، خال میشه دانه و خط این کمند زلف معشوق هم میشه دامی که عاشق رو اسیر خودش میکنه. معنی بیت اینه، میگه به مدد لطافت و زیبایی که تو داری و این خال و خط تو، توجه نه تنها عموم مردم، هر صاحب نظری معطوف تو میشه و دل همه رو ربودی و به خودت مبتلا کردی. یعنی میخواد بهش بگه که تو در حقیقت سرمایه اجتماعی داری در شیراز. اگر میخوای یورش ببری به سمت شیراز و داخل بشی، بدون که مردم هم باید همراهی میکنن. و صد البته چه شگفت که تو اونقدر جاذبه داری در دام و دانه خودت و انقدر سنجیده و دقیق و دلپسند هستی که عجب خوب شکار میکنی. لطیفه های عجب زیر دام و دانه توست. هر کسی نه تنها عموم مردم، بلکه دانایان و صاحب دلانی مثل من حافظ هم که به سمت هر بادی که میوزه روانه نمیشن، با یک نظر تو دل میبازند و هوادار و هواخواه تو هستن. البته این هم غافل نشیم ازش که میگن شاه شجاع جذاب بوده و زیبایی ظاهری هم داشته و خب زبانزد خاص و عام بوده این موضوع. و خب حافظ هم که اسیر هر زیبایی، از طبیعت بگیرین تا بنی بشر تا حیوانات، هر چیزی رو که زیبا میبینه دلباخته او میشه. غزل دیگری رو هم با این مضمون سروده حافظ: سحر چون خسروی خاور علم بر کوه ساران زد، به دست مرحمت یارم در امیدواران زد. در آب و رنگ رخسارش چه جان دادیم و خون خوردیم، چون نقشش دست داد اول رقم بر جان سپاران زد. میرسیم به بیت سوم که عجیب و غریب ترین و پیچیده ترین و رازآلود بیت این غزله: دلت به وصل گل بلبل صبا خوش باد، که در چمن همه گلبانگ عاشقانه توست. خب با این پیش زمینه‌ای که عرض کردم خدمتتون که احتمالاً شاه شجاع استعلام کرده از حافظ که وضع شیراز چجوریه، من میخوام یورش ببرم. نمیدونم دقت کردید بعضی اوقات میخوایم یه کاری رو بکنیم منتظریم یکی بگه بکنیم کارو، و خب این یکی اگه حافظ باشه که چه بهتر. با این پیش زمینه متوجه میشید حافظ چقدر هم شیطنت داره و چقدر این بشر هوشمند بوده. شیراز از قدیم به سبب سرسبزی و شاعر پرور بودنش به شهر گل و بلبل معروف بوده دیگه، شهر گل و مل بوده. حالا که شاه شجاع که خودش شاعر بوده، اهل دل و اهل شعر و ادب بوده، یعنی بلبل بوده، در حال فرود آمدن بر آغوش شهر گله، یعنی شهر شیراز، و داره در اشتیاق میسوزه و منتظره که ورود بکنه به شهر شیراز. ببینید حافظ با این نبوغ اعجاب انگیزش چه مضمون عجیب و غریب و نابی خلق کرده و این بیت چقدر میتونسته در شرایط حساس اون لحظه شاه شجاع براش روحیه بخش و مؤثر باشه. حافظ پیشاپیش فتح و پیروزی رو جشن گرفته. شما فقط به معنی این بیت دقت بکنید، مغز آدم منفجر میشه. میگه دلت به وصل گل بلبل صبا خوش باد. ای بلبل صبا، عرض کردم شیراز شهر شاعر پرور یعنی بلبل و شهر سرسبزی یعنی گل بوده. بنابراین ای بلبل صبا اینجا شاه شجاعه. ای بلبل صبا، ای شاه شجاع، انتظارت به پایان رسیده و وقت ورودت به شیراز یعنی شهر گله. گل یعنی شیراز آغوش خودش رو برای تو باز کرده که به لذت وصال برسه. دلت به وصل گل بلبل صبا خوش باد و اعجاب انگیز مصرع دومه که در چمن همه گلبانگ عاشقانه توست. چمن تعدادش زیاده، درسته؟ چمن مردم شیراز هستن. یعنی شما اصلا واقعا من میمونم دیگه چی بگم. این وصل اینجا به معنای فتح شیراز دیگه. میگه که در چمن همه گلبانگ عاشقانه توست. در چمن یعنی بین همه مردم شهر ترانه‌های عاشقانه‌ای که عموم اهل دل از تو قبلا شنیده بودن، تو شعر براشون سروده بودی و خونده بودی، یا اشعار من برای تو رو همه دارن زمزمه میکنن. همه اهل شهر یعنی همه چمنزار شیراز منتظر هستند که توی بلبل به وصال گل یعنی شهر شیراز برسی. خودش جای دیگری به رمز و رازآلود بودن مدیح سرایی‌هاش برای پادشاه‌های مختلف اشاره میکنه.
یعنی یه جا اشاره عجیب و غریبی داره در غزله، میگه دیدیم شعر دلکش حافظ به مدح شاه، دیدیم شعر دلکش حافظ به مدح شاه، یک بیت از این قصیده به 100 رساله بود. رساله می نویسید. آن شاه تند حمله که خورشید شیرگیر، پیشش به روز معرکه کمتر غزاله بود. در بیت 4 اظهار نیاز از جانب خودش و شهر شیراز هم میکنه به شاه شجاع. علاج ضعف دل ما به لب حوالت کن، که این مفرح یاقوت در خزانه توست. حواله کردن یعنی واگذار کردن، مفرح یعنی فرح بخش، روح افزای، شادی بخش، خوشحال کننده. یاقوت هم که خب دیگه میدونید دیگه گوهر و سنگ قیمتی سرخ رنگ که خاصیت درمانی هم فراوان داشته. حافظ معمولا در توصیف لب یار به سبب همرنگ بودن لب به یاقوت که هر دو سرخ رنگ هستن از این واژه استفاده میکنه. ضمن این که در نظرگاه حافظ لب یار مثل یاقوت هم ارزشمنده، نه تنها سرخه، هم ارزشمنده و هم اتفاقا این لب یار خاصیت درمانی هم داره. منظور از مفرح یاقوت یک شربت در حقیقت گواراست که با خورد کردن سنگ یاقوت رو میساییدن و با شراب و قند و گلاب میامیختند و خب این شربت برای تقویت بیمار به کار میرفت و به سبب قیمتی بودن گوهر معمولاً در گنجینه و خزانه و خزینه نگهداری میشد یاقوت دیگه. حافظ اینجا خودش و شهر شیراز رو داره بیمار وانمود میکنه که منتظر شربت روح بخش در حقیقت شاه شجاع هستن. خزانه هم اینجا کنایه از دهان یاره. مخاطب خود پادشاه شاه شجاع هست و خب شاعر خودش دیگه، به سبب اینکه سخنان ارزشمند و شیرینی داشته شعر میسروده او هم، بنابراین دهانش میشه خزانه ای که این ابیات ازش بیرون میاد، مانند اشیاء قیمتی مثل طلا و جواهرات. معنی بیت اینه ما عاشقان تو بیماران تو هستیم، بیماران عشق تو هستیم و از شدت بیماری ضعف و ناتوان شدیم، خودتو برسون شاه شجاع. لب سرخ و شیرین تو و بوسه های تو بر لب این شهر تنها داروی روح بخش و درمان کننده و شفا دهنده ماست. فرمان بده لبهای نوشینت برای ما از اون شربت روح افزای و شربت گوارا جرعه‌ای بنوشانند و فرمان پادشاه که از دهان تو یعنی از خزانه تو خارج میشه مثل در و گوهر ارزشمنده. چرا؟ چون اگه تو بیای توی این شهر مجددا عیش و طرب و بوسه تجویز خواهد شد. بنابراین فرمانی که از دهن تو میاد بیرون حقیقتا داره از خزانه‌ای پر از طلا و جواهر و یاقوت بیرون میاد. جای دیگه‌ای با این مضمون غزلی سروده: دوش بیماری چشم تو ببرد از دستم، لکن از لطف لبت صورت جان میبستم. عشق من با خط مشکین تو امروزی نیست، دیرگاه است که از این جام هلالی مستم. بوسه بر درج عقیق تو حلال است مرا، که به افسوس و جفا مهر وفا نشکستم. بیت به بیت که میریم جلوتر برای شما شفافتر میشه من دارم چی میگم. در بیت 5 میگه به تن مقصرم از دولت ملازمتت، ولی خلاصه جان خاک آستانه توست. و اون عزیزانی که دست درازی کرده بودن به غزل و در بیت اول آشیانه رو برداشته بودن آستانه جاش گذاشته بودن، الان یه فکری هم باید به حال این بیت بکنن که درگیر تکرار قافیه نشیم، چون اینجا از آستانه استفاده کرده حافظ. تکرار قافیه که نمی کرده حافظ، دایره لغات حافظ اونقدر گسترده بود که اگه این 6-7 بیت این 8-9 بیت رو میخواست 15 بیت هم بگه چیزی رو توش تکرار نمی کرد. بنابراین علت این که از آشیانه استفاده کرده بود آمدانه بوده، نه از روی تنگ اومدن قافیه. بگذاریم. به تن مقصرم یعنی معذورم، ببخشید که من نمیتونم مثل سربازی در رکاب تو حاضر بشم و مانند سپاهیان یورش بیارم به سمت شیراز. خاطرتون هست عرض کردم الان سال 767 احتمالاً و حافظ متولد سال 727. بنابراین حافظ اینجا حدوداً 40 سالشه و
در نظر داشته باشید که میگه من عذرخواهی میکنم که نمیتونم بیام در بین سپاهیان تو حاضر بشم، به تن مقصرم، حضور فیزیکی حقیقتا نمیتونم داشته باشم، پوزش میطلبم از اینکه شرایط سنی دارم، ضعف بدنی دارم، اصلا درگیرم از شهر شیراز بیارم، جنگاور نیستم، من شاعرم، اصلا نمیتونم در جمع همراهان و سربازانت من حضور فیزیکی داشته باشم. و خب حضور در اون جمع حقیقتا سعادت بزرگیه که من متاسفانه ازش محروم و بی‌نصیبم. ولی با این حال جان من با عشق و اشتیاق مثل خاک آستانه توست، من خاک پای تو هم، فقط کرم نما و فرودا، جان من متعلق به توه. جای دیگری هم غزل با این مضمون داره، بسیار هم زیبا هست، بهش برسیم میپردازیم بهش. بیار باده که عمریست تا من از سر امن به کنج عافیت از بحر عیش ننشستم. دقت میکنید؟ بیار باده که عمریست تا من از سر امن به کنج عافیت از بحر عیش ننشستم. چگونه سر ز خجالت برآورم بر دوست، که خدمتی به سزا بر نیامد از دستم. به زیبایی تبیین کرده. اینجا هم داره میگه من به تن مقصرم، شرمندم، من واقعا سرم پایینه که نمیتونم بین سپاهیان تو باشم، اما دل من همراه توه. در بیت ششم ادامه میده به نشون دادن وفاداریش به شاه شجاع. میگه من آن نیم که دهم نقد دل به هر شوخی، در خزانه به مهر تو و نشانه توست. من آن نیم یعنی من آدمش نیستم. نقد دل یعنی نقدینگی دل، چون مضمون بیت در رابطه با خرج نکردن دل و بسته موندن خزانه است. دل به یک سرمایه ارزشمند تشبیه شده مثل پول، طلا، جواهرات، تا با واژه‌های خزانه و شکسته نشدن مهر همخوانی ظاهری و باطنی داشته باشه. خزانه هم که اینجا سینه است، جایگاه دله که به خزانه تشبیه شده. در خزانه هم دهان عاشقه. خیلی جذاب بیان کرده. در خزانه به مهر و نشانه توه، یعنی مثل، نمیدونم دقت کردید، عاشق وقتی معشوق میبوسدش انگار مهر میزنه بر لب عاشق، این لب دیگه باز نخواهد شد مگر اینکه مجددا معشوق بخواد بوسه ای از او بگیره. میگه منم همین حکایت رو دارم. در صندوقچه و خزانه‌ای که در دل من هست و مهری که من نسبت به توی شاه شجاع داشتم رو من با هر شوخی در میون نمیذارم، باز نمیکنم در این خزانه رو شروع بکنم به حرف زدن. بی وفا نیستم. در این مدتی که نبودین، 2-3 ساله‌ای که برادر محمود شاه داشت شیراز رو میگردوند و پادشاه شیراز بود، شوخ و طناز هم باشه دل منو به دست نمیاره، اشوه‌گری و گستاخی هم بکنه نمیتونه منو به خودش نزدیک بکنه. من تردد اون رو هم به دربار کم کردم و سرمایه دلم رو خرج برادر تو نمیکنم. دلم در گنجینه و خزانه سینه محفوظ مونده و مهر هم بر دهانمه. منظورش اینه که من راز و رمزی که با هم داشتیم رو فاش نمیکنم. به همین جهت هم هست که اسمی از شاه شجاع نمیاره در غزل، برای اینکه میدونه محرمانه داره با او صحبت میکنه و مهر باید بر لب داشته باشه. جای دیگری هم باز از این مضمون استفاده کرده. ما درس سحر در ره میخانه نهادیم، محصول دعا در ره جانانه نهادیم. در خرقه از این بیش منافق نتوان بود، بنیاد از این شیوه رندانه نهادیم. اون عزیزانی که سعی میکنن تصوف رو بچسبونن به حافظ و حافظ رو صوفی و عارف قلمداد بکنن، دیگه بیش از این نمیتونه جامه بدره از تصوف. در خرقه از این بیش منافق نتوان بود، بنیاد از این یعنی به دلیل این شیوه رندانه نهادیم. در دل ندهم ره پس از این مهر بتان را، مهر لب تو بر در این خانه نهادیم. در 2 بیت بعدی، بیت 7 و 8، اشاره به این میکنه که همه دل باخته تو هستن و منتظر تو هستن در شهر شیراز. تو خود چه لعبتی شه سوار شیرین کار، که توسنی چو فلک رام تازیانه توست. لعبت یعنی بازیچه، هر چیزی که بشه باش بازی کرد. و توسن یعنی اسب شوخ و سرکش. معنی بیت اینه دیگه، میگه شه سوار دلیر و بیباک. خب با ارتش هم بیرون شیراز ایستاده، میگه تو چقدر شیرین و دلبر و خوش رفتار و خوش فکری و تو چه رازی در دل ستانی داری که همه شهر شیراز
همه اونایی که مثل من منورالفکرن، روشن فکرن، اهل عیش و طرب و دم غنیمت شمارین، همه دل به تو دادن. و چه سوارکار ماهری هستی که اسب سرکش و وحشی فلک که همه رو در کام خودش میکشم مطیع و تحت فرمان تو. عرض کردم این واژه شهسوار مهمه. اینجا به شما نشون میده که من دارم با شاه شجاع صحبت میکنم. در دیوان حافظ این کلید من به شماست. دیوان حافظ رو که تورق میکنید، هر جا لغت شهسوار دیدید بلا استثناء داره با شاه شجاع صحبت میکنه. عرض کردم این واژه رو برای شاه شجاع کنار گذاشته برای اینکه شما بعداً متوجه بشید این غزل رو کی، چگونه و برای کی سروده. جای دیگری هم از این مضمون استفاده کرده. زهی خجسته زمانی که یار باز آید. این غزل رو هم در زمانی سروده که شاه شجاع از حافظ دوره. زهی خجسته زمانی که یار باز آید، به کام غم زدگان غمگسار باز آید. به پیش خیل خیالش کشیده مبلغ چشم، بدان امید که آن شهسوار باز آید. ادامه میده به همین تعاریفش. چه جای من که بلغزد سپهر شعبده باز، از این حیل که در انبانه بهانه توست. خیلی زیباست. چه جای من یعنی من اصلا کی هستم؟ من که جای خودمو دارم. سپهر شعبده بازم درگیر توه. سپهر شعبده باز چرخ فلک، و به این دلیل چرخ فلک رو شعبده باز میدونه که کسی از کار فلک سر در نمیاره، که هر موقع بخواد میاره، هر موقع بخواد میبره. بنابراین خیلی تردست فلک. حیل هم که یعنی حیله ها و ترفندها. انبانه یا انبان یک کیسه بود از پوست دباغی شده گوسفند، و بهانه هم که دلیل تراشیدن برای سرپیچی کردن دیگه اگر دقت بکنیم، یعنی عذرخواهی برای انجام ندادن، به اصطلاح امروزی بگم پیچوندن کسی. و خب بهانه های شاه شجاع رو اینجا انقدر برای نیومدن به شهر شیراز زیاد میدونه که میگه تو واسه این بهانه‌هات میتونی یه انبان و یه کیسه بدوزی، بهانه‌هاتو بکنی توش، هر موقع دلت میخواد یکیشو در بیاری به ما ارائه بکنی. معنی بیت اینه، میگه من کیم که فریب تو رو نخورم؟ من اصلا که جایگاهی ندارم. چه جای من که بلغزد سپهر شعبده باز، من که جای خودمو دارم. این چرخ فلک تردست شعبده باز که کسی سر از کارش در نمیاره فریب تو رو میخوره. بالای دست فریبندگی تو دست دیگه ای نیست. تو اونقدر ترفند بلدی که برای اونای کیسه دوختی هستن، در یه انبانه بهانه داری، انقدر تردستی پر از بهانه هستی برای هر کاریت که یه کیسه داری در مواقع مختلف برای اینکه ما رو توجیه بکنی، ما رو گول بزنی، ما رو بپیچونی ازش استفاده میکنی. ماهرانه عمل میکنی، کسی هم نمیفهمه کجا ضربه خورد. عملاً داره به شاه شجاع میگه تو نه اجازه میدی کسی ازت سوء استفاده بکنه و نه حق کسی رو پایمال میکنی. یعنی تو خودت اصل رندی هستی، رنده به تمام معنا هستی و میدونی با اطرافیانت چجوری و با عاشقانت چجوری رفتار بکنی. و من اتفاقا مجذوب همین رفتار تو شدم، چون من خودم هم رند هستم. و البته در نظر داشته باشید اینجا جاشه که بگم حافظ زمانی که توسط همین شاه شجاع تبعید میشه، دیگه میتونید تخمین بزنید وقتی یه نفر اینقدر منتظر شخصی است، اینقدر صادقانه باهاش رفاقت میکنه، وقتی همون آدم میاد بر تخت سلطنت میشینه پس از چندی تحت فشار شیوخ و فقیهان اون در حقیقت شهر میره زیر فشار به خاطر ارتباطش با حافظ و حافظ رو تبعید میکنه، شما میتونید احساس بکنید حافظ چه شکست بزرگی متحمل میشه در این زمینه. و وقتی حافظ از یزد برمیگرده به شیراز، دیگه اون حافظ گذشته نیست. یعنی حافظ زمانی که برمیگرده به شیراز و کم کم پا به سن میذاره پس از این تبعید، یواش یواش شما دارید میبینید که او بی‌اعتباری دنیا رو دقیقاً مثل خیام داره حس میکنه. یعنی غزلهای اواخر عمر حافظ رو که شما یه سرچی بکنید، بررسی بکنید، پیدا بکنید که حالا بهشون میپردازم در آینده من جلوتر، میبینید که کم کم گرایش پیدا کرده به تفکر خیام و متوجه شده واقعا این دنیا بدجوری بی‌اعتباره. خلاصه در اینجا که پر از شور و شعفه و معتقده که شاه شجاع بسی شعبده بازه، اونقدر شعبده باز که فلک هم از کار شاه شجاع سر در نمیاره. جای دیگری هم با این مضمون غزلی سروده: ای که با سلسله زلف دراز آمده ای، فرصتت باد
که دیوانه نواز آمده ای. آب و آتش به هم آمیخته ای از لب لعل، چشم بد دور که بس شعبده باز آمده ای. و خب بیت نهم، بیت انتهایی غزل که طبق معمول در برخی از غزلیات دیوان حافظ این موضوع رو باش برخورد میکنه. حافظ خودش ذوق میکنه از چیزی که سروده و حقیقتا میدونه چقدر هنرمندانه سروده و خودش لذت میبره از غزل. سرود مجلست اکنون فلک به رقص آرد، که شعر حافظ شیرین سخن ترانه توست. خودش دیگه میدونه چی گفته، چه غزل ناب و پرمایه‌ای گفته برای شاه شجاع و ارسال کرده و خب خیلی هم خوب میدونه که اطراف شاه شجاع رو شادخواران و عیش و عشرت طلبانی همچون حافظ گرفتن و خب او هم خودش شاعره و در مجلس و محافلی که شاه شجاع برگزار میکرد معمولا شاعرها رو هم دعوت میکرد و خب ورد زبان این شاعرها و دوستداران شاه شجاع غزلیات حافظ بود و خب این غزل آبدارش رو با صدای دلنواز قراره برای شاه شجاع بخونن و از همین رو با اطمینان خاطر کاملا غرورانگیز به شاه شجاع در انتهای این نامه میگه غزل رو که الان دارن همراهان تو و دوستان تو احتمالاً در محفل اگه رسیده باشه دستت دارن میخونن و خب فقط شما نیستی، چرخ فلک هم داره از سر شوق و شعف به رقص در میاد که این غزل بین محفل شما داره خونده میشه برات فرستادم و خب عجب مجلس باشکوهی داری. من که نیستم اونجا، دوستان تو هستن، غزل منو دارن برات میخونن، چرخ فلک هم که داره میرقصه گوارات بشه، بالاخره تو سزاوارش هستی، همچین فر و شکوهی داری. و خب از بین تمام شاعران پسین و پیشین روزگار حافظ حقیقتاً هیچ شاعری به حق نداده و بازم حقیقتا اصلا حق نداشته که این شکلی غرورآمیز از شعر خودش تمجید بکنه که حافظ میکنه، چون جدا کسی در غزل سرایی به گرد پاش نمیرسید. حافظ به خودش این حق رو میداد، کسی ظن و گمان بد به حافظ نمیبره که او خود ستایی میکرده، حقیقتا باید ستایش میشده. در اون غزل معروفی که دیگه همه شنیدید، احتمالاً بارها و بارها خوندیدش، در اوج غرورانگیزی این کار رو انجام میده. واعظان که این جلوه در محراب و منبر میکنند، چون به خلوت میروند آن کار دیگر میکنند. صبح دم از عرش می آمد خروشی، عقل گفت قدسیان گویی که شعر حافظ از بر میکنند. یه سرصدایی از عرش داشت می اومد سر صبحی و فکر میکنم قدسیان ملکوت، فرشتگان در عالم بالا دارن شعر منو حفظ میکنن، در همین هی دارن تکرارش میکنن، نوای خوشی از عرش به گوش میرسه. بگذاریم. امیدوارم از این پست لذت برده باشید، حظ وافر برده باشید. حقیقتا آدم نمیتونه غزل حافظ رو بخونه و غرق لذت نشه. اگر باز هم تمایل دارید که در یوتیوب وقت بگذرونید، 2 پست دیگه از حافظ رو بهتون پیشنهاد میکنم که از تماشای اونها هم لذت خواهید بود. به زودی میبینمتون. به سلامت.